سلام بینندگان عزیز. امروز خیلی برفیه. بریم چه کردن امروز؟ بریم کلبشو در چه حالیه؟ خیلیه. یالا سلام. ببین بیارین. سلام. خوبین؟ سلامتین؟ چی کنین؟ چرین؟ خوبین؟ سلامتی آقا پاتور بیو داخل در بزبیر سرد خیلی آقا پاتور خیلی هوا سایتایی داره بزنم. بچه کنین بچه؟ بچه خوبه خیلی کار چی؟ چادر زیده بارن؟ ها خب فایده ناره بی چادر دونم ها؟ چادر زیدم چون بچه منش خیلی بهتر گرمشونه مثلا کلبه خیلی سرده سرده کلبه؟ که من هی اویده باز دوباره اویده ها؟ دوباره هی اویده ایدون من هی اویده ایره هی اویده معلومه. ایره یه هم اویده. سقفش اویده. همه جاش اویده. سرد. تو خیلی سرده بفرماخته گم کن. نه خوبه ما راحت اومد. چرا سخت تونی ما جامو گرمه. برم دور سقف کلبه سقف شد میکنم تا برف زدش نواسه که بیارزی با دیر بخوایم نتسوره با سرش بزنی. خیلی برفی اومم سیچم خیلی روز دوش تالا خیلی برفی زنه. باستشه باید برای بروف یه کار چینه. برم دور سقفش برفم خیلی شدیدی زنه. خیلی برفی زنه. برف ها
باید زوروش کنی چون بیره نیو ببری بالا تو این همه بیبر شد زارو کو حتی درس بیای دومنم ایرو تو بالا خطرناک لیزه خیلی سرده اینش که اوتو بیازی
شدت دومنی تری زارو کنی خیلی سرده ده بیازی ده بیازی ده مجبورم آقای پراتاش تخت کلبه آقای رئیس اصول و چل دومه خیسیم و سردشون ویده با بیای دومن دنیا ده با بیازی با با بیای دومن آروم بیا آروم بیا با برای دومنی دو لاغل یکم کمتر آب هم خوبه ها هم خوی ها های باید به برو پیش
سه دیوریه. ما şöyle az buri serşa sancıla. خیلی سرده. تلپی تا بینید داخلش این شوبینه سنگ بنجاش. Upp. نه ولش. سر فایده نه. آفه نه. کجام دستی جام کتا. نخواستم بپرتواره. نخواستم. تا جام کول var. خطا.
بازم هی بیزا قفراتوری رو چاره نید چارش نید یه باهی زوروش کنی تا هی آخرش با سیمانه بود او نوری موقع افراتور زیاد او بری وقت جمع کن البته برف بیارم یا او کمونه آقای افراتور ظرفمون نشوشته این خیلی به چرخ و خوصیان سردشونه خیلی شکر خوبه سرده
آهنگاه یه خود بهتر بیا. خدا این درست بکنه. اینه نیست. چی نبینه عقب چی
بفرما آقای پراتور. نوش جونه. بفرما. خیلی ممنون. به چل چی داره میخوریم یا نه؟ آزادار سیب زمینی هسته. سیب زمینی راست کردم. دامشو خوردن که خوصیه. خوب کارش. دامشو خوردن. بس در نگه. باید پراتور کاشت راحت بود. کاشت درست بود. کل انشالله درستی بود. یعنی بچه لی بفرسته و مدرسه کل بر راست بوه. انشالله بچه باید بچه با برم مدرسه. الان صبحان خیلی وقتی اینش گذاشت. اونم عقب بیفته. دوشان دیگه خوشحاله بیه دفتر یاد نیستیشون؟ های قل نقاشی کشین. خیلی نقاشی کشی. باید چی صحبت کن یه کاری کن باید مدرسه خون. مدرسه منمی ده نزدیک که برای نمیرم. مدرسه هست نزدیک ده. خب میتونم هزینه خواه سخته. ببی؟ با ظرف نو شروع او هم کم دارم تا برفرسته کنم. همیرو خوی همیرو
خب دیگه ما هم با یواش یواش دیگه باید بریم. من کار دارین چی خیلی من؟ دست در نکنه آقا ابراهیم، خیلی ممنون. دست در نکنه. خدا به سلامت. خداحافظ. خدا مراقب چربی. باش ممنون.